اشاره‌ای می‌کنم به حادثه نگران کننده‌ای که امروز عصری برای رئیس جمهور محترم و همراهانشون پیش آمد. امیدواریم خداوند متعال به سلامتی کامل رئیس جمهور عزیز ما و همراهانشون رو به آغوش ملت برگرداند. البته دعا باید بکنیم، شما هم دعا کنید، همه دعا کنند سلامت این جمع خدمتگزار را که در رأسشون رئیس جمهور محترم و مغتنم قرار دارد. خدمتگزاری آنها و تلاششون برای کشور نعمت بزرگی است. امیدواریم خدای متعال این نعمت را از کشور سلب نکند. ولیکن مردم عزیزمون، چه شما که اینجا نشستید، چه کسانی که بعداً عرایض ما رو میشنوند، مطمئن باشن که هیچ اختلالی در کار کشور به وجود نمیاد. مسئولین از امروز بعد از ظهر عصر که خبر حادثه رو شنیدن، با جدیت چند برابری مشغول کارهای خودشون هستند. ما هم توصیه هایی که باید بکنیم به اون عزیزانمون توصیه کردیم. همه چی انشاءالله مرتب منظم کارهای کشور پیش می رود، هم امنیت کشور، هم امنیت مرزها، هم بقیه کارهایی که در سطح کشور به وسیله قوه مجریه باید انجام بگیرد انجام میگیره. مردم نگران نباشن، دلواپس نباشن. انشاءالله رئیس جمهور هم به دامن مردم، با آغوش مردم برمیگرده و کارها هم انشاءالله به بهترین وجهی به جریان میفته.